کردی؟ سلام خدمت بینندگان عزیز. ما قبلا که یه زمینی بی با پیرمرد رفتیم شخ مرزاییم، حالا جندومن حالا احساس کردیم بعد تا برای اغمه اینو اگه زمینی یه کم بیشتر که کابو دلستیم اگه قشنگ کامل جندوم برسیم فرقا برداشت کردیم خیلی آیا چند بیشتر بی خیلی خوبه. با آقا هدی گفتم بتون یه خورده بیشتر بگیر یه روز اگه نیست روی منابع ملیجی بوده سده میره ساخت ساز کنیم تو زمینشون در خان ساخت ساز کنیم نیست بدم موقعا یه چند آره تایرو تا موقع که بار میده یه باشقه تا خسته من آبون ما اساسا خدا آماده کردیم یه زمینی داشتیم همین ننه رتنش بی دلا رفتیم تا این چند رو اخمون رفتیم چه تعطیلات بیده همین ویدیو ننه داخل کانال بعد رفتیم همین اون یه چند چلنکو کردیم و همین شخ مرزاییم لا ساز کردیم تا برای یه چند وشو رسیدگی کنیم و همون رو یه چند جا بسینیم و بیم برن قبرستون سر مزار محمد به همون راه بریم اون سب کتم سادن برو پوشم ما بیا گفت تا بریم تا یه چند حال هوای تعوضه خیلی وقتی خب چه آتانه بردیم و روستانه داخل روستای ده چند ترم اذیت بود فعلا تنها تابانی ما رفتیم قبرستون ولی خودسان که همین خیلی آدم همون رو بیان در اجازه ناشته که فیلم برداری کنه ما آروم بود یه روزه چه خلوتی امروز هم 21 با رمضان بیش خیلی قشنگه نه؟ من کنیم شبابی کردیم خیلی ممنون مامان که فکر سلامتی نمی گفتی حداقل نبیم روحی هم عوض
Öyle direkt çevirmeyin. Lütfen da çevirmeyin. Mahkum. Onlar boşuna çevirmeyin. ولی خب موزیکم حالا خوب رشد نشده تو حالا بهار نمیه خب یه 10 رو 10 خود 10 شما دکون توه نمونه اینجا بعد یه جوری مانی یه نه ما تا بنزل و بعد تو این اصلا ما شان تجا یا نور یالا این هوا سرده من ندارم تو سیتر دفاع میزنی هم طبیعی هم انا کسی این جمعه جمع کن ما tam راه خود زنگ زدم بیاد تا برام مانسکو شمشیر از یان نه سکو انا وقارش لجرم
این خیلی احساس منظوری داره. ماما این خیلی قشنگه نه؟ کاش کلبمو ایردی. خیلی آرومه. صدای پرندهش نفس ماما چقدر قشنگه. قشنگ رفت بیار بگیم میخوام من براشون. زمینگه یخ میبینی؟ همچی شاوردی کردی؟ هم یک کلبه قشنگی درست کردی. مثل گوسفند و اینم زرد میبینی. چون فضاش خیلی قشنگه. بگو چقدر صاف و قشنگه. اوکراینی فیلمه. زنده بیاد میخوردم همه سرد خاطر همه سرمایه سکن که حالا علب جل نمانه سکن اگه همین یادی که آدم پر شدی بود باید بشیم شد خواهدشون تو شیمیا ایدشون هموز تعمیر ایدشون حالا اون نبودیم بارون بیا این خیلی رشد کنه Você parando se você vai ficar sozinho. Por nessa? Pois é.
بریم دارم تا شونه با بریم باید 10 روز دایتریم علف هم علف روزی الاغ همی خورده جاو چیپسی نسی خمو بخوریم جاو ندرو منه من خیلی دوست می‌خوام. Ona bak. Nasıl gör?